سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما هستیم با یک برنامه ویژه. برنامه ویژه داریم بچه‌ها، برنامه اساسی، مهمونش هم ویژه است. نهنگ عنبر رو که یادتون هست، رویا خانم اومدن، مهناز افشار. باریکالله باریکالله، فوق‌العاده. یعنی واقعا بهت میاد، واقعا این کرکتر به تو میاد. یعنی مردیم و زنده شدیم تا بتونیم این حرکت رو انجام بدیم. این خیلی همینجوری تا آخر مصاحبه میشینی؟ نه چرا؟ نه خیلی خوبه که کشف حجاب می‌کنی. قشنگه دیگه. ابرات هم اینقدر پیوسته بوده؟ نبوده. هیچ وقت نداشتم. دروغ نگو. به جون مهناز نداشتم که شاهد دارم تو مدرسه منو میگرفتن چون ابرام خیلی نخ بود. حالا من جز اون چجوری کلوف شده الان مثلا؟ اینو الان کشیدیم دیگه سینا. نه خب قبلا من دیدم به جز اینایی که وسط ابرو. من از اونم که سنم میره بالا ابرام بیشتر میشه. رشد میکنه. خب خوبه. خیلی خوشم. خیلی بهتر از خودت شده. یعنی من گفتم نه منظورم من خودت نه، از گیریم توی فیلم دارم میگم. منو تنها نذاری رویا، میمیرم. باشه. حالا اونجا چطور بود؟ قشنگ بود؟ ها؟ واو از اینجا خارج هر چیزی که خیلی قشنگ میگم واو. بذار برات اینا رو بگم. یه فرودگاه داره اندازه 7 تا فرودگاه مهرآباد. واو. یه خیابون داره اندازه 7 تا میرداماد. واو. الان همه اینا رو بذار کنار. همه اینا رو یه در ساختن نزدیکش که میشه خودش اینجوری باز میشه. ببین خیلی لاغر شدی. تو اون فیلم قشنگ لپ داشتی. ببین بذار بهت بگم من توی 1 نه 2 ما البته یه جوری اینجوری با تو یه مصاحبه کردیم قبلا. بله. یعنی بذار اینجوری بذار برید لباس. بچه‌ها یه سر بذاریم بره لباس. خیلی قرار نیست تغییری کنم ولی خب بذار عوضش کنم. آره بذار عوضش بکنی، بذار با خودت با خود شکوفا بشی. دقیقاً شکوفا بشی. همراه ما باشید، بذارید خود مهناز رو ببینیم جای رویای نهنگ عنبر. نیم ساعت شد. بابا کجاست؟ سر رفت دیگه، ناخونامو دارم سوان میکشم. کجا رفت واقعا؟ ندزدیده باشنش موقع. وای نگو. برای نهنگ عنبر سه مثلا. مهناز؟ بله. ای بابا بیا دیگه. مهناز افشار. خوش اومد دوباره. خیلی هم تغییر نکردم فکر نه واقعا. خودم هم احساسو ولی اون رویا واقعا خیلی شبیه کرکتر واقعی خودمه. واقعی خودت. از خودم اصلا در اومد. اون که مطمئنم. چه جوری بوده؟ اومده بودن گفته بودن بهت مهناز بیا خودتو بازی کن. چه جوری بوده؟ نه واقعیتش ببین آره خیلی جالبه. سر نهنگ عنبر سامان مقدم وقتی که این کار آماده شد و تیم آماده شدن که کار کنیم، ببین این تیپا میدونی آسون نیست برای اینکه میتونه همون اندازه لوس بشه و من همینجوری میرفتم این سری فیلمای اون دهه رو نگاه میکردم یا خواهرم و دوستاش و اینا. یادم دقیقا همون صحنه که من اومدم اولین روزی بود که ما فیلم برداری کردیم و سامان و گروه تیم فیلم برداری آقای کلارینا پشت این درخت‌ها و چمن‌ها قایم شده بودن که مردم نبینن چون اون استایل و اون تیپ خیلی جالب بود. و ببین من اصلا وقتی خودم داشتم حرکت میکردم یعنی لباس پوشیدم گیریم شدم و اومدم تو صحنه این احساس رو داشتم که واو واقعا. ولی تمام این واو و این کرکتر همین ببین نه واقعا سامان خیلی کنترل کرد چون یه مرزی داشت میگم من از این بیشترشه لوس میشه از این بیشترشه آدمو پس میزنه چون آدم نقشایی که بها تیپ هستن و یه کرکتر خاصیه یه مرزی داره که تو باید خیلی مراقب باشی به خصوص این نقشا. ولی خب بها یه چیزایش تو وجود خودم بوده دیگه. ولی خوب بوده. حالا مهناز این مصاحبه‌ای که اومد چون ما با مهناز با
روایت شؤونات اسلامی هم مصاحبه کرده با اون شرایط هم در واقع مصاحبه شده بود. گفتیم این مصاحبه فرق کنه، سوالای ویژه‌ای پرسیده بشه، یه چیزایی بپرسیم که تا حالا راجع بهش صحبت نشده و تا حالا راجع بهشون صحبت نکرده و دیگه ممکنه برای شما جالب باشه و اینا. به خصوص خودش هم تغییر کردی. اون موقعی که اومد مصاحبه رو انجام دادیم یادم خیلی مغموم بودی و خیلی ناراحت بودی از اینکه اومده بودی، حالا از دوری بود یا هر چی بود. خیلی قیافت گرفته بود ولی الان واقعا قیافت شکوفا شده، شکفته. تموم شد. خوردم تموم شد دورم. قرصا رو خوب شدی الان؟ ببین اون دوران الان که اشاره کردی، حالا کنار همه اون اتفاقات، خب متاسفانه حالا آدمایی که با دیپرشن و افسردگی سر کار دارن و اون زمان دارو مصرف میکنن و من هم مصرف میکردم، خب هم یه پفی به آدم میده، هم بدتر تمرکز تو رو میگیره، اصلا نمیدونی چی میخوای، فقط میخوای زنده بمونی و بتونی دوران رو بگذرونی. یادمه که خیلی روز بعدی بود، یادمه که تو چقدر به من گفتی هی مهناز چون خود واقعی تو رو من میشناسم، خودت باش، و من واقعا نمیتونستم خودم باشم. حالا اشکال نداره، راجع به اون قضیه بعداً مفصل صحبت میکنیم، چون یه سوال توپولو خوب دارم در رابطه با اون قضیه. در رابطه با یه دروس گردن میگیرم اینجوری. نه خیلی مهمونا اومدن سالم موندن، یعنی مهمونای دیگه اومدن. تو هم سعی کن مشکلات همینجا حل کنی، چال کنی و فراموش کنی. خب هر جور راحتی. میخوام سوال پرحاشیه ازت بپرسم. ای بابا، کدوم یکی از بازیگرای مرد سینما دوست پسرت بودن؟ ایوا چی شد یهو؟ من گفتم بهت حواست باشه این دفعه واقعا میخوای بدونی؟ آره. ببین این که من نسبت به کسی که باش کار کردم احساسی داشته باشم در اون زمان که بوده. یعنی فیلم بازی می‌کردی عاشق طرف می‌شدی همون موقع؟ اونجوری که تا اون حد نه، ولی ببین من یادمه که فیلم‌های اولم خب خیلی نقش مرد به اون شکل نبود، ولی سر آتش بس خب من و رضا اون زوجی که داشتیم کار می‌کردیم و اون فیلم ناخودآگاه خیلی ماجرا برامون جدی‌تر شد که خیلی احساس نزدیکتر و عاطفی‌تری نسبت به هم پیدا کردیم. حالا البته این ساید منه، من نمیدونم، شاید یهو رضا بیاد بشینه بگه نه من خیلی از تو متنفر بودم. ممکنه. خانم به اصطلاح روشن فکر آدم با تقی که نمیذاره بره خونه بابا ننه‌اش. کاری تو تق نیست، تق و توقه. هر چی که هست من اجازه نمیدم پاتو در جدی؟ اوی کجا داری میری؟ او یعنی عزیزم دیگه. آقا یوسف گوش کن ببین من چی میگم. من سایه نیازی تصمیممو گرفتم و دارم ترکت میکنم. به تو هم اجازه نمیدم سد راه من بشی. نه تو و نه هیچ کس. خب تو گوش کن ببین من چی میگم. منم یوسف پور، اجازه نمیدم اون دوستای تو با اون عقاید احمقانشون زندگی ما خراب کنن. لازم تو خانواده ما رسم زن با لباس سفید میاد خونه شوهر. چند خارج میشه خدا رو شکر خانواده ما همچین رسمی نیست. بشین. برو بابا. ولی من این احساس داشتم. ولی سینا یه چیز جالب بهتون بگم، من کلاً به دلیل اینکه خیلی فیلم خب الان یعنی که با بهرام اونو جواب داد. استاپ نکن الان اینجا متوقف نکن صحبت‌ها رو. این میخواد من امشب بکشه. نه نمیتونم انصراف بدم وسط. نه دیگه تمومه دیگه. ویلیه که زدی و الان تا تاش باید برم. تا تاش باید بکنی بری پایین. خوبیش اینه که خیلی تغییر کردم، میتونم تا تاش برم. بهرام هم همینطور بود. با بهرام سر راستی بهرام قبل‌ترم بود، سر شور عشق بود و ما خیلی جوان‌ترم بودیم. شور عشق اصلا یکی از فیلم‌های خیلی آره بهرام رو خیلی دوست داشتم، خیلی احساس خوب و نزدیک. من هنوزم احساس خوب و نزدیک خیلی از دوستای من همه عاشق خواهش می‌کنم بهرام الان پدر یک فرزند. ببین بازیگر متعلق به مردم از بله 100% من هنوزه بعضی وقتا ازم خواستگاری میشه توی اینستاگرام یا مثلا میگن عاشقتیم یا اینا، به من احساس بدی نمیده، به خاطر اینکه تو یه وجودی از شغل تو مال اوناست و هیچ چیز بدی نیست. آره بهرام بود، رضا بود، رضا گلزار بود، دیگه کسی رو نداشتیم جوان که باش کار کنم. خب ولی من کلا همه بازیگرایی که باشون کار کردم و دوست داشتم. قلباً آره اونا چی؟ اونا باید ازشون بپرسیم. الان در شرایط فعلی واقعا نمیدونم. کیان؟ چیه؟ گرسنت نیست؟ فعلا نه. نون و پنیر دارم. خودت بخور. میگم اگه خواهرت نخواد برای ما چه کاری بکنی چه کار کنی؟ نمیدونم بعدش چی میشه. حتما تا حالا همه چیز رو فهمیدن. تا اینجاش اومدیم باقیش هم میریم تا آخرش چی بشه. نمیدونم. یعنی چی نمیدونم؟ بهتره بهش فکر نکنی. تو زن منی. دیوونه. چرا مثل بچه‌ها حرف میزنی؟ ما هنوز نامزدیم. خب قراره ما هم ازدواج کنیم. یه اتفاقی هم افتاد با یکی دیگه از همبازیات که فکر میکنم اونم
یه مسئله پیش اومده بود اگه یادم باشه اعتراض کرد فریبرز زربنیا. آره جالبه که من یه فیلمم با این آقا کار کردم و تو اون فیلمم خیلی مثلا عاشقانه و اشغولانه و سوار موتور بشینیم. جالبه بگم سوار موتور که نشستیم بین ما کیف گذاشتن. چه بدبختیایی ما تو این سینما کشیدیم. کیف یه کیف که مثلا این بدنهای ما به هم خیلی اگر توی تصویر من اون کیفو نمیبینم بودن یا نبودنش چه اهمیتی داره؟ چه جوری میتونن ارشاد و حراست ولی خب آخه مثلا میگه خب مثلا شما میتونید همدیگه رو بغل کنید بعداً بگی بینشون کیف بود. ببین اینا همیشه یه آدمی از خودشون داشتن سر یه نفر هست کیفو چک یه نفر هست که کیف سر بله کیف هست اوکی فاصله هست انقدر هست. آره و عجیب بود برای من آقای عربنیا برای اینکه واقعا من اون ویدیو رو در حمایت از تئاتر کلا و آدمای مستقلی که امروز بیرون دارن کار میکنن گفتم. خیلی ریاکشن زیادی بود. خب اصلا من کاری با شما ندارم. شما هر باوری که دارید که ما در یک ایشون یه ویدیویی انگار داد که ما توی چی نیستیم؟ توی یک در واقع ظرف قابلمه یه چیزی همین تو منظورش این بود که ما توی از لحاظ فکری توی یک سطح و توی یک صفحه نیستیم. آره ولی اصلا هنر بالاتر از این حرفاست از دید من. مثلا چه ربطی داره؟ تو میتونی تفکر دیگه‌ای داشته باشی من این تفکر دیگه ولی خب کار هنری بکنی. من البته این نکته رو میفهمم که حالا اگه احیانا یه نفر حال نمیکنه با یه کسی یا با یه چیزی یا با یه کاری خیلی ساده میتونه بگه من تمایل ندارم. یعنی الزامی به پیچیده تر کردن و پیش بردن یه سری چیزایی که ممکنه توی ذهن آدم باشه. سینا بعد من از ایشون حمایت نکردم. من اومدم از کار و تئاتر که حتی کارگردان اون کار بعداً با من تماس گرفت. از من یعنی حالا نمیدونم خودشون دوست دارن اینو بگم یا نه خیلی ابراز ناراحتی کردن از این اتفاقی که بازیگرشون این کارو کرده. من اومدم به صورت کلی بگم ماهایی که اومدیم بیرون خوب از هم حمایت کنیم. تئاتر رو مردم بریم ببینیم. خب تئاتر ما داشت کار میکرد. خب من دوست داشتم مخاطبا رو دعوت کنم به اون تئاتر. حالا ایشون یه ذره به خودش که دستاتی اصلا طرف من ایشون نبود. خب حالا تئاتر خودتون چی شد اصلا؟ تئاتر خود گفتی تئاتر منو آره. منو یاره تئاتر انداختی. ببین اون تئاتر من 2 تا خاطره از اون کار با خودم آوردم. یکی همکاری با بچه‌ها روی صحنه، یکی مخاطبا و تماشاگرایی که تو امریکا دیدیم و آشنایی من با یک سری آدم‌های دیگه که در امریکا اتفاق افتاد. ولی خب دیگه بعد از اون خودم تمایلی ندارم که بخوام اون تئاتر ادامه بدم. اون تئاتر ادامه بدی اصلا کلا تئاتر کار کنی؟ نه اون تئاتر. چون یه تئاترم تو ایران کار کرده بودی. 3 تا تئاتر کار کردم. 3 تا. من یکیشو یادم. بی‌نوایان بود. الیور تویست. خب چرا نه درست داری میگی. آخه بی‌نوایان تئاتر بعدی ما بود. تو همون تیم در اصل سریشون جابجا شده بودن. فکر کی هستی؟ فکر چی هستی؟ ها؟ توی بغل خواب دست چندم یه بغل خواب دست چندم باشه فاگین شاید باورت نشه من همه یک شنبه ها واسه سلامتیت دعا میکنم. خدافظ روز خوش بچه‌ها. اونم کار خیلی بزرگی بود. ببین الیور تویست در تالار رودکی به نظر من یک اتفاق بزرگ بود. ما 120 تا اجرا رفتیم. شبی 2 اجرا میرفتیم. 200-300 تا بازیگر رو صحنه بودن. میخوندم. من یادم یه شب به من گفتن که من نقش نانسی بودم موهای قرمز و لباس و بعد میتونی بخونی تو؟ ما مربی آواز داشتیم. الان که بگی بخونی که اصلا صدا دو رگه داغون فاش. الان خوبه دیگه صدا قشنگه دیگه. چی میخوای بخونی واسمون؟ سیرا تو یعنی اصلا یه کاری می‌خوای که مرغ سحر رو بزنید بخونه. مثلا یه چیز دیگه نه فقط مرغ سحر. یه چیزی که به هر حال گام صدا تو ما به هر حال من خیلی خوب دکلمه میگم. ولی تو تئاتر داشتی میخوندی تو. خب آره اون مال اون موقع بود. چی شده الان مگه؟ چه اتفاقی افتاد؟ تمرین ندارم. من اگه احیانا اونجوری که تو میخوای خودت میخوندی یا پلی بک؟ نه به خدا میخوندیم. میخوندی واقعا؟ میخوندیم. یه دختر بازیگر دیگه هم بود که آواز میدونست که پا به پای من هم یعنی با هم میخوندیم. ولی یه چیز جالبتر میخواستم براتون بگم نذاشتی. بگو. یه شب به من اومدن گفتن از حراست داره میاد این دامنه رو کمتر تکون بده و موهرم یه ذره بده تو دامنه رو چون اصلا دامن چپ و راست بود. تحریک‌آمیزه. بعد من هیچ وقت یادم نمیره که اون 3 نفر رو دیدمشون نشستن و همینجوری اولا که نگاه نمی‌کردن نوت برمی‌داشتن. نوت. بعد مثلا توی مایه بود استغفرالله ربی استغفرالله. بعد من یه چرخ زدم دامنه رو 180 درجه البته خب اون زیر لباس مطمئناً بود. بعد
واقعا بعدش که اجرا تموم شد رفتم اومدم پشت صحنه و یه سری نکات رو به کارگردان تذکر دادن. اونا دادن. آره اومدم به یکیشون گفتم که یکیشون که به نظر معقول‌تر میومد حداقل بین اونا گفتم واقعا اومدم گفتم واقعا الان با این دامن با این مو چیزی شده. اگه چیزی شده پس حتما با یه نگاه دیگه ای داری نگاه میکنی. یه کار هنریه. چی گفت؟ بعدش گفت نه خانم افشار موضوع اینجاست که ما باید نجابت و دیدم داره میره جاده خاکی. گفتم خب الان این داره یه جای دیگه میره پس ما اصلا کلا نمیتونیم من صحبت کنیم بذار من برگردم که دیگه من اومدم ولی خب بعدش ما مجبور شدیم اجراهای بعدی رو یه ذره موها رو بپوشونیم و یه ذره رقصا رو سانسور کنیم ولی خب واقعا تغییر کرد یعنی در طول نه خیلی ولی سعی کردیم جایی که خیالمون راحته ما دیگه رو صحنه از کارگردان کاری بر نمیومد ما دیگه کنترل صحنه از دست کارگردان خارج شده بوده. خب خوبه یه سر بریم به اتاق فرمان دوباره باز هم در خدمت مهناز جان خواهیم بود. دست نداره اینقدر با وسایل میز ما. بذار تغییرات ایجاد کنیم. چه تغییری می‌خوای ایجاد کنی؟ حالا بعد این تو خودت فکر کردی حالا مثلا استودیو ما من خودته کد در میاری لباس دیدی اینا که عروسی میرن مثلا دیگه آنتراک نمیدیم بچه‌ها دیگه دیگه ممکنه مثلا برگشت بعدی دیگه مثلا آره دیگه مخاطب برنامه خیلی بره بالا برای همین آره این کارا رو می‌کنه ما رو منحرف کنه. برگردیم به اون سوژه قبلی که حرف می‌زدیم. ببین من منتظرم یه جوری بشه سینا بشینه اینجا یه وقتی من بشینم اونجا آخ که چه سوالایی ازت بپرسم. آخ بپرس ببینم الان یکیشو مثلا همه رو ازت الان یکیشو بپرس ببینم چی می‌خوای. اولین بار که عاشق شدی چند سالت بود؟ 7. خب خیلی تو اصلا تو ماچو خیلی زود شروع کردی. آره دیگه برای همین بالغ شدم. همین کلا نه اجازه بده بشم بهش فکر کنم وسطا ازت میپرسم. تو کی اول عاشق شدی؟ من 12 سالم بود عاشق دوست برادر بزرگم شدم. از راه دور. میدونه الان داری میشنوه برای اولین بار. اصلا فکر کنم تا زنده نباشه. آره متاسفانه. خب بعد هنوز سینما نرفته بودی تو فکر کنم 17 18 سالگی؟ من 18 سالگی. 18 سالگی. قبلش کار می‌کردی؟ قبلش نه من 4 سال کار تدوین کار کردم توی مؤسسه غیر انتفاعی حنانه که اونجا خدا ادیت. فیلم؟ بله. نه بیشتر کارهای تبلیغاتی و اینا مثلا یکی از کارهایی که کردم کتاب اول بود آموزش کتاب اول یادته یه کتابی اومد که چجوری با الف ب بری آدرس‌ها رو پیدا کنی خدا رحمت کنه آقای داریوش مهرجویی اومد اونجا پروژه ایشون بود که بعد منو دعوت کرد برای فیلم لیلا خیلی بچه بودم مثلا یه نقش کوچولو خب بازی کردی؟ نه بازی نکردم خیلی بچه بودم و خیلی خجالتی راست شد خیلی جالبه که خود شقایق فراهانی هم نقش بسیار کوتاهی تو اون فیلم بازی کرده دقیقاً یک لحظه از جلوی دوربین رد میشه و فکر کنم فقط تو ماشین دیده میشه. داریوش مهرجویی برای همه ما این بود که ما فقط رد شیم از جلوی دوربینش ولی خب خوبیش اینه که من این کار به هر تو کارنامه‌ام دارم باهاش. اومدی؟ بله. ببینم بشقابه چی شد؟ درست شد. الان دارم پایین وصلش میکنم. خاله پایینه؟ بله، خالم پایینه. بدون. آقای دکتر این چیزایی که بهت میگم و دیگه نباید بخوری. کله پاچه، چشم، گوش، مغز، هر چی که سرخ کردنی. میوه و مرغ آبپز و اینا رو میتونی بخوری. اما گردو و شیرینی و هر آنچه که چربی داره ممنوع. بس کلا دیگه هیچ نباید بخوریم دیگه. بعد دندون واکن ببینم. میخوام دندونم ببینم. دندون واکن. اینجا دندون نیشه به نظرم آره ریشش عفونت کرده. خب حیف دندون که خیلی از سنگ بهتره که نیست؟ حیفه؟ بیا درستش کنیم. بله وقت بذار وقتای تیر میکشه. بله وقت بذار درستش کنم عزیزم. بعد چجوری شد که رود باز شد؟ گفتی یه چیزی بهت بگم واقعا رو باز بود. واقعا سینا واقعا من روم باز نیست. بسیار آدم خجالتی هستم من. یعنی همین الان که اینجا نشستم از درون دارم همینجا آب نه میدونی چه جوریه داره آب میشه شلوغ میکنه که اون درون رو پنهان کنه فکر کنم توجیهش کنه. بله همین می‌خواستی بشنوی؟ آره خب خوبه خیلی خوبه همین که آدم خجالتی هست مچمو گرفتون کافیه. خب آدم خجالتی که نمیدونم چند تا فیلم بازی کردی؟ من نزدیک 50 تا. 50 تا فیلم بازی نمی‌کنه آدم خجالتی که. این هم یه چیز عجیبیه که بعد بفهمم دلیلش چی بوده. واقعا چی فکر کنم این که خودت نباشی به تو امنیت میداد و فکر می‌کردی که من دیگه الان من نیستم و کسی نمیتونه منو تشخیص بده. برای من با روانشناس چند تا 20 سال زندگی کردم خودم الان روانشناس. آره واقعا زمینه چقدر باعث شده که سینا پیشرفت کنه. تو روانشناسی آدم کلینیک بزنم من. واقعا اولیش هم من باشم. آره بیا ببینم چته من مشکلاتت حل کنم.
یه دفعه واسه من داشتی تعریف می‌کردی اولین باری که رفته بودی سینما، یعنی اصلا وارد سینما و داستان سینما و فیلمسازی شده بودی. با ایرج قادری بود؟ نه خب فیلم‌های قبل‌تر بود دیگه، مثل شور عشق و سعادت آباد، میگم سعادت آباد، آتش بس و اینا بود. ولی از یه زمانی خب خیلی جدی‌تر شد، یعنی نگاه روشنفکر و هنری سینما هم داشت به من آغوش بازش رو نشون میداد، چون اصولا من یه بازیگر تجاری نام گرفته بودم و خیلی دست و پا زدم، خیلی تلاش کردم که اونها هم به من چراغ سبز نشون بدن که من فقط یک بازیگر سوپر استار تجاری و نمیدونم صرفاً متعلق به سینمای تجاری نیستم که چند تا هم بازی کرده، من یادم فیلم‌های خوبی بازی کردی. ببین از سالاد فصل شروع شد که آقای جیرانی باعث شد، واقعا آقای فریدون جیرانی باعث شد که من وارد، یعنی شروع هم سالاد فصل بود و بعد از اون دیگه بله دیگه برفی و کاج‌ها، سعادت آباد، قسم. راضیه ربی نسبتتون خواهرشم 5 ساله دارم این مسیر دادگاه رو میرم میام. 5 سال قاتلش داره راست میچرخه. سرکار جان بچت گوش کن به من، دارم چی میگم. پدرم در اومد اینو رو راضی کنم بیان دادگاه. این آخرین دادگاهه. به روحش اگه ناراحت بشم. اگه شک داری نیاین. خیلی هم فیلم داشتی وقتی که اومده بودی همینجور شکران میشد. درخت گردو بود. نه چیز ناگهان درخت. ناگهان درخت گردو چی بود؟ درخت گردو یه دونه دیگه بود. برگشتی به چرا با درخت خیلی تو چقدر داری؟ من که حرف نزدم. منم درخت خیلی دوستم، من عاشق درختام. واقعا درختی رو میبینم که عمری ازش گذشته و اون برگ‌ها و شاخه‌شو می‌بینم. چقدر جالبه. الان که کلی انرژی و شور میده. من ویدیوهایی که میگیرم، ویدیوهای موبایل من نگاه کنه همش تو دار و درخت پارکه. ولی من قشنگ نقطه مقابل تو هم. من عاشق خاک و صحرا. ببین چقدر ما آدم‌ها تفاوت داریم. پس پاشو برو. واقعا ما نمیتونیم تو یه دقیقه توی اصلا نمیتونیم با هم تو همین که تو الان خون و خون ریزی نشده. واقعا من اگه میدونستم تو عاشق صحرا و خاک و خل و اینجور چیزایی اصلا مگه اینکه شادی واقعا کنترل کنه ما رو. شادی جان جلوی ما رو بگی نذار با هم دیگه کتککاری کنیم. من خیلی رو خاک حساسم. من از خاک و کویر آمدم. به به آن درخت که در کوچه باغ تو. اجازه نمیدهم درختی بر این کویر رشد کنه. میخوای اصلا یه تئاتر بازی کنیم؟ الان تئاترهای تلویزیونی هستن که یه تئاتر من تو کار کنیم. تئاترهای تلویزیون ایران اینجوری بود، مثلا یه اتفاق میافتاد محمد به پرویز بگو که آن همیان طلا را با خود ببرد. باشد ارباب. مثلا میرفت نصف بدنش از دکور بیرون بود، چون دکور کوچیک بود نرفته بود بیرون، مثلا تاش بیرون بود. هنوز برنامه‌های تلویزیونی بازی نکرده بودی؟ نه شانس آوردی. آره. من پیشنهاد داده بودم بازی کنم. ببین آره پیشنهاد برنامه خانواده. آره چقدر موقع خانواده بیننده داشت اتفاقا. یادته اون برنامه‌های ظهر بود. آره ظهر خانواده بود، بعد سریال‌های خودشون رو داشتن، کارهای خودشون رو داشتن و هر چی مزخرف‌تر بود میگفتن این مال برنامه خانواده است. آره میچسبوندن به اونجا که قشنگ خیالشون راحت. میگفتن این که این برنامه خانواده میمونه، این چیه گذاشتی دل مخاطب؟ میگفتم برنامه مخاطب بعد من خانواده مگه اصلا هیچیشون به هم ربطی نداره، پر از تناقض. خیلی. ببینم تو کارهای روشن فکری کردین خانم جان. دلتون خواست که برگردین تو کارهای تجاری یا نه؟ ببین تنگ شد. میخوام بدونم چیه که هنر بازیگرای ایرانی وقتی که کار پردرآمد یا گیشه به قول معروف گیشه درست میکنن، چرا میخوان حتما برن تو کار که هنریه که نشون بدن که اونجوری که اینا فکر میکنن نیست؟ ببین این خیلی عامیانشه ولی برای من عامیانشو گفتم؟ آره دیگه خیلی خب حالا شما فرهیخته شده. حالا نه مدل خودمونی ترش اینه که یه بازیگر یا به صرف این میاد که فقط دیده شه، دستمزد کلون بگیره، کار کنه و بگه مشهورم. اشکالی داره؟ اصلا از دید من اتفاقا اشکال نداره، ولی در مورد من این بود از یه جایی که من اتفاقا یادمه که چند تا فیلم بازی کرده بودم، آقای عبدالله اسکندری به من گفت مهناز تو باید رو خودت کار کنی، برو کلاس آقای سمندریان، استاد سمندریان، حیفه این بذار این برچسبه فقط تجاریه رو تو نباشه. که من 4 سال مثلا رفتم کلاس آقای سمندریان، بعد یه جای دیگه تشنه بازیگری. ببین شهرت رو داری، دیده شدی، دستمزد بالا داری، حالا میگی بذار برم. ببین من خیلی فیلم کار کردم که دستمزد نگرفتم. جدی؟ اصلا. یعنی گفتم یا اگه دستمزدی داشتم 1/3 رو گرفتم. گفتم من الان دلم میخواد این فیلمو کار کنم. و اوجش برای من ببین مثلا حالا نهنگ عنبر رو بهش میگن تجاری، ولی به خدا تجاریه که ارزش هنری هم داره. یعنی آدما نگاه میکنن چیز بیمایه‌ای نیست.
یعنی سطحی باشه و اینا نیست. من کلا ترجیح میدم ترکیب این دوتا باشه شادی جون، یعنی فیلمی که هم حرفی برای گفتن داشته باشه هم پیچیده نباشه که مخاطب نفهمه. چرا میپرسی؟ ستاره فردی سینما این وصله ها به ما نمیچسبه. آجت تو رو خدا اینطوری نکن. بیسته آجان دیو سایدی میدی منی بسی بجور الماست. آما زیر لما خودتون رو گوش کنید. Nehmeden Mubarak. Hattest du mich nicht vermisst? Warum hast du mich nicht besucht? Hast du dir keine Sorgen um mich gemacht? من چی بگم؟ چی میزنی؟ کی تو این شهر داره که من دومیش؟ کسی رو نداری؟ من اصلا نمیدونم چی کار باید بکنم. این فیلم ها شاید خوشت بیاد. داستان‌های سینمایی تو الان مدت‌های زیادی سال هاست که سکوتی طولانی رو ترجیح دادی داشته باشی و هیچ فعالیت سینمایی نداری الان در حال حاضر، یا داری؟ نه الان ندارم. الان حدود 1 ساله که تصمیم گرفتم شروع کنم از سینمای مستقل، از بچهای مستعدی که اومدن بیرون عالی. و دلم میخواد ازشون حمایت کنم. الان داستان دارم می‌نویسم، داستان کوتاه یه دونه آماده دارم برای اینکه خودم کارگردانی کنم. داستانای بلند می‌نویسم، یه تیم هستیم همینجوری داریم قصه می‌نویسیم که خب جلوی دوربینم برم. ببین سینما تو اگر میگم وارد سینمای زیرزمینی دیگه الان حالا ما اسمشو میذاریم زیرزمینی به خاطر اینکه روی زمین نمیشه اینا رو فیلم برداری کرد و مثلا فیلمایی که الان اومدن بیرون جوایز مختلفی رو گرفتن. جالبه که تو هنوز هیچ فعالیتی نکردی با اینکه خیلی‌ها دیگه الان بعد از اتفاقاتی که افتاده و بی‌حجاب بازی میکنن و حضور دارن، تو چرا بازی نمی‌کنی؟ ببین سالهای اول تو یادته من با تو بارها حرف زدم و تو از حال روحی من خبر داشتی اون زمان. سال اول که اومدم و بین حالا اون اتفاقات که بهش میپردازیم خوردیم به ماجرای کووید 2 سال. بعد من به یک جایی رسیده بودم که با هویت کاریم قهر کردم. بعد یک غرور یا یک توهم در وجود من بود که من این همه کار کردم، من فلان، من ببین آدم باید با خودش صادق و رو راست باشه و امروز من به این رسیدم که تعارفی با خودم نداشته باشم اگه میخوام خودم رو تصحیح کنم و اینکه نه من باید در یک جایگاهی به اندازه همون جایگاه قرار بگم. نه اینجوری نیست، تو باید شکسته شی، خورد شی، له شی، اشکت هم باید در بیاد که در آمد. و روزای خیلی سختی بود ولی سعی کردم از مهناز افشار فرار کنم، یعنی گذاشتمش توی صندوقی درش هم بستم. مهناز افشار چهره شناخته چهره شناخته شده و فکر کردم فقط الان مادری کنم، چون یه فرقی که من داشتم این بود که خب بچه 3 ساله همراه من بود در یک کشوری که زبانشو نمیدونم، فرهنگشو نمیدونم، قانونشو نمیدونم. یه سوال ازت بپرسم، برای چی اومدی بیرون؟ چرا؟ اصلا چی شد؟ ببین سینا من داشتی فیلم تو بازی می‌کردی، زندگی تو می‌کردی، می‌خوام ببینم چه اتفاقی افتاد. ببین من تو از سنی که لیانا به دنیا اومد در آلمان خب میرفتم میومدم، یعنی میرفتم آلمان برمیگشتم فیلمام بازی می‌کردم، در محافل عمومی هم یه که رو سرم بود که تضمین حیات کاریم باشه. من وقتی که فیلم قسم رو بازی کردم، فیلم آشفتگی و ناگهان درخت رو بازی کردم، تو فستیوالم کاندید بودم، اکران فیلمام بود. آمدم آلمان و یک دوستی برای من یه اسکرین شات فرستاد. یعنی همینجوری اومده بودی آلمان؟ نیومده بودی برای نه اصلا من حتی از سفر خانوادگی شمال عید دقیقا میتونم بگم سال 2019 بود، دیدی 5 سال اومدی دیگه، تاریخ ایرانی نمیگی. 2019 25 کلا برو یه تاریخ دیگه رو اصلا تاریخ دیگه و میشه حدود 5 سال پیش دیگه. خب اومدم و اتفاقا چمدونی هم با خودم نیاوردم، یه کیف راحت آوردم که سری نامه‌ها رو چکم، چون آلمان دیگه همه چی کاغذ و نامه است، 2 روز عقب بیفتی دیگه وحشتناکه. بعد تو ایرانم سر 2 تا پرونده‌ای که داشتم سر تشویش نمیدونم علیه نظام و اذهان عمومی و حجاب و از این چیزا. چجوری این کارو کردی؟ چجوری تشویش کردی بودی؟ همین دامن. که نه اینا که همون دامن و حجاب بود، چون دقیقا همون فستیوال آخر اگه ویدیوش هستش توی یوتیوب 3 تا خانم 4-5 تا خانم اومدن سمت من، عکس آقای حجاجی رو آوردن، گفتن تو با این حجاب داری توهین میکنی، مگه تو نمیدونم فلان. گفتم والا با کاری که تو داری میکنی به مادر من که یک آدم متدین زمان شاهه اتفاقا داری توهین میکنی، چون باعث میشی دیگران به مادر من نگاهی شبیه به تو رو داشته باشن و تو بیماری. و خلاصه بحث شد و اینا، معلوم بود دیگه من قرار ساکت باشم و حرف نزنم، ولی خب داشتم کارم هم میکردم. اومدم بیرون
یه توییتی، یه اسکرین شاتی یه آقای آخوندی زده بود که بهتر زنای ایران صیغه حشدالشعبی‌ها بشن. اون تاریخ نمیدونم اینا اومده بودن تو ایران کجا. من اینو توییت کردم. روز قبلش تو ولایت پدری من همدان یه آخوندی رو کشته بودن. منم فرداش اینو توییت کردم. فردای اون روز یهو من دیدم یک جو عجیب و غریبی توی فضای مجازی و رسانه‌ها و از سمت داخل ایران، از سمت طرفداران جمهوری اسلامی ایجاد شد که مهناز افشار باعث شده یه آدمی بره یه آخوندی رو بکشه، یعنی شریک قتل. من اول شوخی گرفتم، گفتم بابا دیگه مسخره بازی تاریخ‌ها معلومه، ولی دیدم انقدر این داره پررنگ میشه. دروغ چرا؟ ترسیدی و تصمیم گرفتی برنگردی؟ ترسیدم چون مادر بودم. عزیزم ببین من به عنوان یه زن اصولا آدم خیلی قوی‌ام، ولی میگن وقتی آدم مادر میشه نه اینکه محتاط و ترسو بشی یا احساس میکنی شجاعت دیگه در اختیار تو نیست، مال بچه‌هاته، میدونی؟ بعد فکر کردم بچه من 3 سالشه. خب من حالا برگشتم، اینا هم که دیدی که بدون قانون و بدون هیچ عدالتی یکی رو میتونن بفرستن بالای دار یا بکشن یا بندازن زندان مریضش کنن. احساس کردم اونقدر شجاعت ندارم مثل خیلی های دیگه که امروز در ایران شجاعت دارم. من اون موقع نداشتم که بخوام برگردم و موندم. ولی همیشه این احساس رو داشتم تا 2 سال واقعیتش رو بگم که میخوام برگردم. منتظر بودم که چون بعدا اون آقایی که آخوند اصلی بود که مال آمل بود، واقعی بود، یعنی آخوند واقعی وجود داشته بود که این حرف مفت رو زده بود، که بعد از من شکایت کرده بود که نمیدونم که من در مورد این آقای مطلبی رو گذاشتم و چه میدونم، بعد قاضی گفته بود بعد اینقدر بهش جریمه بدی و اینا. اون تموم شد، ولی منو داشتم به یک جریان دیگه میچسبوندم. اون زمان اینم که متوجه شدیم بریم یه سری به اتاق فرمان بزنیم، یه خورده مهناز قلوباب بخوره و ما هم دلداریش بریم باز در خدمت. ببین از آهنگ رقص و رویا منو به کجا کشون. ببخشید. همچنان در خدمت مهناز عزیز هستیم. یه سوال دیگه بپرسم اگه این میخواد منو بیچاره کنه. نه خب سوال دیگه، سوالایی که واسه من پیش اومده مطمئنم برای میلیون ها نفر دیگه هم پیش اومده. تو به هر حال به عنوان یک چهره هنری مملکت ما که تقریبا میشه گفت بالاترین تعداد فالوور رو داری، چقدر 19 میلیون هست. آره دیگه، یعنی کم عددی نیست. این همه آدم 10 تا سوال داشته باشن از تو، من دارم چند تاشو فقط میپرسم. بله درست. برای همین خیلی صادقانه جواب. خب به خودت هم وقتش خودم تو اینستاگرام اصلا از این باکس های کوئسشن گذاشتم، اصلا اون باعث شد که من خیلی احساساتیشم. همه دلتنگی، همه این چرا برنامه‌گری، چرا کار نمی‌کنی، چرا برنامه‌گری، چرا کار نمی‌کنی. خواستگاری هم داشتم وسطش چند تا. خب بعد خواستگاری رو دست رد به سینه‌شون نزدم. خوبه. یعنی میخوام بگم من مشکلی برای پاسخگویی ندارم واقعا. خب خیلی عالیه. من نکته‌ای که توی ذهنم همیشه بود این بود که خب مهناز از ایران اومده بود بیرون، تحت فشار بوده، خودش هم با حجاب اجباری مخالف بوده، تو ایران هم خودش مثلا جزو یاغی‌های صدا و سیما که نه سینما بوده و همیشه مسئله و مشکل داشته با اینا که میان نوت برمی‌دارن. اینا چجوری یک فرصتی مثل باز شاهی اومد قشنگ نشست اینجا رو شونه و یک فرصتی رو داد به تو که تو توی یک برنامه بین المللی تاپ دنیا حجاب اجباری رو برداری و تبدیل بشی به اولین زن ایرانی که نه گفته به حجاب اجباری، ولی تو با حجاب نشستی توی اون برنامه کنار اسطوره‌های مملکت مثل ابی، مثل همکارای خودت، مثل آرش، مثل دوست خودت، مثل نازنین، یه زن دیگه. خب این چجوری اتفاق اصلا چجوری چون من خودم ندیده بودم تا لحظه‌ای که اومدی تو توی استیج و روی میز داوران نشستی. یعنی من میخوام ببینم چجوری. ببین سینا، من حدود 20 اندی سال توی ایران اینجوری زندگی کردم. از در خونه که داشتم میومدم بیرون باید یه نقابی میزدم که خودم نباشم. ما ظاهر فیلم هامون معمولا وقتی شروع می‌کردیم
فکر کن حالا دوربین قطعه، همینجور نشستی رو سری برداشته، حالا داری سیگارتو میکشی، قهوه‌تو میخوری، شوخی میکنی. پشت صحنه نیست این شرایط مثلا حتما باید اینجوری باشه. اصلا من حداقل برای من اینجوری نبوده. خیلی راحت نشستم دارم شوخی میکنم و اینا، بعد میگن آماده صدا، یعنی تا وقتی تربیت شدی، وقتی دوربین سمت توه، یک چیز، یک نقابی یا یه تیکه رو سری خودت نباشی. این حرف من شاید برای همه خیلی قابل درک نباشه، اما برای شخص خودم یعنی چند تا دلیل داشت که اینا رو توجیه نمی کنم، دلیل شخصی خودم رو میگم. درسته. برای من برای اولین برنامه تازه میخواستم برگردم ایران، اون موقع هنوز دلم میخواست برگردم، پیشنهاد کار داشتم، مهمترین سینا فیلم اکران داشتم که یک سری از بچه‌ها دستمزدشون هنوز پرداخت نشده بود و من نمیتونستم خودخواهانه تصمیمی رو بگیرم که خودم رو نجات بدم، یک حرکت بزرگی انجام بدم ولی یه عده‌ای رو بیرون کنم. نمیخوام شعار بدم من خیلی آدم قهرمان و بزرگم، نه، اخلاقا احساس کردم نمیتونم این کارو بکنم. دلیل دیگه‌ای هم داشت بجز این؟ دلیل دومش اینه که تضمین حیات کاری من بود و میترسیدم. و این عادتی که ما کردیم که وقتی توی خیابونیم، امروز رو نگاه نکن، من دارم در مورد 6 سال پیش 5 سال پیش صحبت میکنم. ما یه شکلی زندگی کردیم که هیچ وقت خودمون نباشیم، یعنی با یک نقابی. و نمیدونم اگه الان برگردیم به اون تاریخ، اگر این آگاهی و اتفاقاتی که امروز در جامعه رخ داده باشه که 100% میکنم، اما اگه همه چی دوباره همون شکل باشه، من اونقدر شجاع نبودم برای این تصمیم. وقتی بگو فکر می‌کردی که برگردی ممکنه می‌خوای ادامه بدی به کار؟ بله، برای اینکه پیشنهاد کار داشتم. دوست داشتی برگردی؟ میخواد برای اینکه من همه هویتم تو ایران بود. اصلا فکر می‌کنم 6 سال بیرون بودی، فکر می‌کنم تو 4 سال تو فیلم داشتی پخش می‌کردی. یعنی 4 سال داشتن فیلمایی که قبلا بازی کرده بود داشتن اکران می‌کردن که میگه حالا به اضافه اینکه خب ترس هست. ببین شما میدونی یه چیز جالبی رو من همیشه میگم در مورد زنها، ما زنها آدم‌های جسوری هستیم، اما از روزی که این نطفه بسته میشه و تو به دنیا میای در ایران، ناخودآگاه این ترس با تو بزرگ میشه، زیر نظر پدر، برادر، پارتنر، شوهر. و امروز یه چیز جالب میخوام بگم، خبرها رو هممون میخونیم، در جریان هستیم، در مورد آرزو، دختر افغان، دختر علوم تحقیقات. یه جمله از آقای کیارستمی عزیز دیدم، اینو دلم میخواد بگم واقعا. نوشته در عصر امروز بی آبرویی عجب آبروییه. و من یادش واقعا گرفت و فکر کردم عجب جمله‌ای رو گفته. بعد آقای کیارستمی سالاست که فوت شده ها، که اتفاقا تو وقتی امروز طغیان میکنی آبرو کسب میکنی. ولی من اون مهنازی که تو داری در موردش حرف میزنی 4 سال پیش بسیار بسیار روحیه بدی داشتم، حال بدی داشتم، قرص میخوردم و اصلا نمیدونستم میخوام چیکار کنم. یه تیکه شعری که همیشه برای مناجم میکنم میگم تکون بده خب همه دیگه تکون دادن. بله. من میخوام بگم که امشب ایمان، قدرت، امید، آرزو، عشق، همه چیز رو من روی این صحنه دیدم و خیلی خوشحالم که به شخص دست پر از این شوی به این بزرگی و با عظمتی خارج میشم. کنارتون نازنین نشسته بود. خب دقیقاً اگه نگم مثلا 180 درجه دیگه 179 درجه تفاوت بین شما دوتا که روی یک میز نشسته بودین بود. تو وقتی مثلا نازنین رو میدیدی کنارت چی فکر میکردی؟ چه حسی داشتی؟ حسودی. به چی؟ به این که چقدر راحت میتونه خودش باشه. سینا خیلی سخته. اینو عزیزم میدونم. خیلی سخته. اینو شاید خیلی ها متوجه نباشن که زن بودن توی ایران ساده نیست و همونطور که مادر بودن ساده نیست. تو برای حق
بچه داشتن، حق خروج، حق آزادیت همین جوری باید بجنگی. و من وقتی نازنین رو نگاه میکردم خیلی جالبه، روز اولی سری لباس گذاشته بودن روی رگال که انتخاب کنیم، لباسای نازنین همه ناز، قشنگ، سکسی، خوشرنگ، ولی من همه چون خودم گفته بودم، نه اینکه اون بنده خداها بخوام بکنم. و بعدم که من نشستم نگاه که خب خانم مادام این همه لباس وجود داشت که میتونست پوشیده باشه، یه دامن بلند، چه شبیه این مرغ چی بود به من گفتن شبیه مرغ خدا مادر بزرگ. آره راست میگن، کپ همون اون شده بودی. آره اسمش چی بود؟ نه نوکتلا و نوکحنا بچه‌هاشون بودن. میدونه کسی میدونه؟ این همه ابتکار. گلباقالی خانم. گلباقالی خانم. آره. اصلا بعد اکثر رو دیدم گفتم خب ازم حق داره خودشی. بعد من گلباقالی خانم بغل یه دختری اینجوری قبطه میخوردم. آخه که چرا این شجاعت، این نترسی و این تربیت فرهنگی رو در کشورم نداشتم که خودم باشم. زمانی که داشتی اجرا میکردی زمان طولانی بود دیگه، 3 ماه داشت این برنامه پخش میشد. از داخل کسی تماس گرفت که نرو نکن بیا؟ بله بارها پیغام رسید. بارها. با اینکه حجاب داشتی، با اینکه از طرف همکارام خیلی بهم پیغام میرسید. چی میگفتن؟ میگفتن ببین همه حرف این بود که مدام میخوان به تو بگم برگرد. همون کاری که امروز میکنن. چراغ سبز نشون میدن آقای مثلا خواننده برگرد، بعد یهو میبینیم مثلا ملک آقای شماعی زاده رو ترکوندن و دارن میسازن و یا مثل حبیب میشه. مثل حبیب دقیقاً. ولی تو فکر کن من خیلی با ترس داشتم. فقط تنها حس خوبی که داشتم اینه که دارم کنار ابی، آرش، یه دختر امروزی، یه هنرمند از امریکا نازنین، یه تیم باحال دارم کار میکنم اون موقع. ولی خب شاید این حالی که امروز دارم، این پوسته‌ای که انداختم، این زخمایی که به شکل‌های مختلف به روح من خورده و امروز روح بسته، اون موقع بود. ولی واقعا به خاطر بچه‌هایی که هنوز دستمزد داشتن باز نمیتونست. منطقیه. حالا هر چی بگم حرف بی خودی دارم میزنم. خب درست مثل اینه که مثلا من اینجا نزدیک 40 خورده این نفر از بچه‌ها اینجا همه الان توی استودیو 10 12 نفر هستن، بالا اتاق فرمان همه بچه‌هایی که میان، یه دفعه من مثلا بگم آقا من دیگه حسشو ندارم اون. خب به هر حال همه این آدم‌ها هستن که وصلن به این برنامه و من اگر این ریسمان رو ببرم خب همه اینا میگن خب بعد بچه‌هایی که حالا دستمزد یا سرمایه‌شون مونده بود، بچه‌ای بودن که دستمزدشون به مراتب از من خیلی کمتر بوده. من پولمو گرفتم و کیفمو کردم و اون هنوز حقوقش وابسته است. نمیخوام از خودم یه چهره خیلی، چون اصولا بلدش نیستم. سینا من کلا بلد نیستم قهرمان باشم، بلد نیستم تصویری از خودم نشون بدم. معمولا تو خودمم، من با اندوه هم زندگی میکنم، با زخمم، با شجاعتم. خیلی اهل نمایش، بلدش نیستم. شاید اگه بلدش بودم میکردم، ولی بچه‌ها گناه داشتن. خیلی جالبه تو واقعا. این تجربه هایی که داشتی به عنوان یک زن، گفتی که در ایران باهاش مواجه بودی، با ترسایی که برات بود از طرف پدر، از طرف جامعه. الان خودت به عنوان یک مادر چی کار میکنی؟ با دخترت چجوری برخورد میکنی که این ترسا رو نداشته باشه؟ آیا تغییر کرده یا فکر میکنی یا سپردیش به جامعه؟ بسیار ممنون از این سوال. حالا البته یه چیزم اضافه کنم، من تو خانواده خودم، اولا پدر من سالهاست فوت شده. من خوشبختانه ممنونم هیچ وقت پدر یا آدم‌های دور زندگیم نبودن که منو محدود کنن یا اون برچسب ناموس و غیرت تو خانواده ما به اون شکل باشه. یعنی خدا رو 1000 مرتبه شکر. اما یه چیزی که امروز من دارم با لیانا کار میکنم اینه که بهش میگم مامان هر کار اشتباهی کردی به من راستشو بگی، من بیشتر تو رو تشویق میکنم. ترجیح میدم دختر من اعتماد کنه و راحت باشه از هر کاری که میکنه، تا پنهان کنه. و چیزی که امروز واقعا برای لیانا حداقل ما داریم انجام میدیم اینه که به عنوان یه جنس نگاه نمیکنیم. بابا این چیه؟ این من بفهمم این درد بدن زن چه چیزیه که درد بدن زن نیست. نه که درد بدن مرده. درد چشم به نظر من درد مغزه که شما این مغزای فسیلتون. من برای همین دختر علوم تحقیقات استوری گذاشتم، ببین یهو پر شد که خانم افشار مگه نمیدونی دانشگاه جای لخ شدن نیست؟ گفتم عزیزم اون خانم قطعا از تو بهتر میدونه که دانشگاه جای لخ شدن نیست.
دانشگاه چی باید بپوشه، استخر چی بپوشه، مهمونی. اون از تو قطعا بهتر میدونه. الان نه یا موضوع رو چپر چوری کن. ولی خب اونا به هر حال توی حموم و اتاق و همون جوری هم برای همین واسهشون چرا بدونه. ولی میگن حجاب رفته حموم. وقتی آره و تو امروز به این رسیدم وقتی آسیب میبینی طغیان باید بکنی. طغیان کن. ساکت نمون و امروز بعدم برچسب روانی، دیوونه، مریض به نظرم اینقدر لو رفته است دیگه این کاراشون که دیگه مردم دیگه میدونن چه من فکر میکنم خودشون هم دیگه باور نمیکنن. یعنی میگن اونایی هم که از خودشون هم باور نمیکنن. خودشون هم با خودشون مرور میکنن. احتمالاً میگن خب دیگه اینو بگیم خیلی زایه است دیگه. یه چیز دیگه بگیم. یه چیز جدید بسازیم. یه سر بریم به اتاق فرمان، بازم در خدمتتون هستیم. چقدر تحمل و چقدر ممنون از هر دوتون که خیلی دارم تحمل میکنم. تحمل کردیم هم دیگه رو. خواهش میکنم. چون تمام اون زیر مثلا یه عالم چیز میز پرتاب شده به هم. الکی. لگد مثلا. ببین شما یه چیزی اون اهل مصاحبه گفتید که من خیلی کنجکاو شدم. از شما توقع شبیه سینا ندارم. دیگه مجبورم دیگه. تا حالا خیلی مراد کردین. شما راجع به سینا جان، راجع به آقایون پرسید، همکاریتون با آقایون که چه احساسی داشتین؟ حالا راجع به خانوما هم بگین چه احساسی داشتین؟ مثلا کسی بود که باهاش خیلی حال کنی یا کسی بود که خیلی حرستو در بیاره، حسادت بکنین، رقابت‌های کل داشته باشین؟ ببین اولا که من آدمیم که فکر می‌کنم آدمیزاد میتونه حسادت داشته باشه. اصلا حسادت دارم، منم دارم. ولی حسادتی که اگه تلاش میکنم حسادتم در صدد تخریب نباشه. یه بار دوباره به تو چقدر به تو حرف زدم میخوادی هر نمیدونم بیدلی هر وقت یه بحران شدم زنگ زدم. مثلا هر جا که اتفاقا میام به یه موضوعی حسادت کنم و یک قبطه‌ای بخورم به تو گفتم سری میرم اون آدمو یا ساپورت میکنم یا اون اتفاق رو باعث دیده شدنش میشم، چون میخوام یاد بگیرم که حسادت قرار نیست باعث تخریب دیگران باشه. از این ترکیب استوری کردی و حمایت کردی بدونیم داشتی بهش حسادت داشتی میکردی. برعکسش هم موجوده. ببین توی ایران از بچه‌ها اگه بپرسی من با همه بازیگریزم دوستم. هنوزم. یعنی من اصولا با عوامل سینما کی چشم دیدن تو نداره؟ الان یا نه اون موقع آخه خیلی سوال عجیبیه. دیگه میدونی دیگه حتما صحبت کردین، حتما نمیدونم غیبت شده مثلا بگی فلانی مثلا با من حال نمیکنه یا مثلا پشت سرم گفته فلانی فلانه. بگو الان وقتشه، الان فرصتشه. ولی خب دارم فکر ببین آخه من توی فکر نکن، بگو اصلا وقت تلف نکن. هر کی اولین اسمی که میاد تو دهنت هنوز افشار خودم با خودم حق داشتی واقعا. اون اصلا آدم خیلی آدم خودی چون نه ببین بعید میدونم چون بچه‌ها با من خیلی حال میکنن. خوبه همه؟ تو چی؟ من با همشون. یعنی امروز اگه تو زنگ بزنی به هر کدوم از بازیگرای زنی که میشناسیم و مطرح هم بردار گوشی بگی مهناز میدونی بهاره راهنما رو بگیر. کردم تئاتر اتفاقا رو ماژور برمیگردن یه جمله میگم مهناز خیلی لوتیه. هستی تو اتفاقا نه هستی واقعا آدم لوتی و با معرفتی هستی. من این رو تایید میکنم. یه کارشناس معروف از فرانسه، یه نقاش گمنام عشق پیکاسو که مرده، یه عالمه نقاشی باحال و یه گالری معلوم شده این موسیو بوم میترکونه. چیه کی من چی باید بشناسم؟ مگه من باید همیشه راهش آقا من کسی رو نمیشناسم آقا. چیزی که دوست دارم راجع بهش صحبت بکنی تجربیات تلخیه که توی سینما داشتی؟ بله حتما داشتی دیگه. 50 تا فیلم بازی کرده باشی توی اون سینما. بعید میدونم که هیچ تجربه تلخی نداشته باشی. نه شادی خانم؟ 100%. ببین اوایلی که وارد کار شدم یادمه که مامان من اوایل میومد با من سر فیلم برداری. یعنی قشنگ اینجوری میشست کسی دختر نگاه چپ به دخترش نکنه. مامان جان برو. چی جالب. و بود همیشه با من. یادمه که اوایل کار خب ببین منو میخواستن معمولا که مثلا سر موهات، سر حجاب، سر لباس. منم به هیچ کس نمیگفتم، میرفتم بازجویی میشدم برمیگشتم. اصلا کلا خیلی آدمی که اینا رو عنوان کنم هیچ وقت نبودم. جزء روتین. آره و این تازه فهمیدم اشتباه بوده. حتی امروز دارم فکر می‌کنم خب اتفاقاتی بر من در همه این سال‌ها و حتی الانم میفته چرا نمیگم. ولی خب تو روحیم نیست متاسفانه. ولی یه اتفاقی که زخمش تا به امروز باهامه و خیلی دردناکه که این کلمه رو میخوام بکنم و هنوز خجالت میکشم اینه که خیلی سال پیش واقعا اوایل کارم بود
این فضای سوشال مدیا به این شکل وسعت پیدا نکرده، مثلا نبود همچین چیزی. یه ویدئویی دست به دست میشد که یه خانم لختی دوست پسرش داره ازش فیلم میگیره، خیلی هم فلو بود، میگفت مهناز بابا خانم افشار مهناز. من اگه اشتباه نکنم اصلا اون عکس مهناز افشار تو حموم که ملت میرفتن میدیدن مثلا عکس مهناز افشار کف حمومه. بعد میبینی با لباسه، دیدی همش گول میزنن. آره دیگه میگه عکس مهناز افشار تو حموم، میبینی عکس 3 در 4 مهناز گذاشتن کف وان، مثلا عکس مهناز افشار تو حموم. بعد یادم اگر اشتباه نکنم چون نمیخوام بای بابا دست تو، اگه اشتباه نکنم اون تاریخ زمان آقای سردار طلایی بود اگه اشتباه، چون نمیدونم خیلی ساله، یعنی نیروی انتظامی دست اینا بود. بعد کانادا سر رو تردمیل ورزش می‌کنه. فیلمش هم در اومد. بعد به من زنگ زدن و من رفتم اونجا، گفتن که این فیلم شماست. بعد میدونی که تو همه بازجویی‌ها به من میگفتن که ما میدونیم شما مشروب میخورین، پارتی میکنین، سفر میرین، فقط اینا پابلیک نشه. یعنی کلا از ابتدا اینا میخواستن تظاهر و دروغ رو در ما به وجود بیارن که به وجود اومد. دروغ چرا در وجود هممون. کی صادقانه میگه چیکار میکنه؟ هنوز در خود من هم هست. و گفتم آقای من نیستم، اصلا من نیستم، قدش از من بلندتره. بعد من اینجا یه 7-8 تا بخیه دارم که این تشخیص هویت. گفتن نه شما باید برید تشخیص هویت بفهمیم شما یا نه. من با برادر بزرگترم رفتم سمت بری تشخیص هویت که ببینن تو اون فیلم بودی یا نه. بله. بعد من حالا چی فکر کردم؟ خب اصلا من نمیفهمم، یعنی مثلا اگه اصلا این تو اون فیلم بوده باشه چرا دنبال بهانه میگردی؟ آره اگه من بودم که خب دیگه اوضاع خیلی خراب میشد و دیگه وضعیت بدی بود دیگه. خب تو یادته که سر زد. اصلا تو تصور کن یارو رو یه فیلم ازش پیدا کردن، حالا بوده مال خودش یا نبوده؟ نبوده در دو حالت. خب بعد میگن بریم ما چک کنیم شما رو ببینیم این فیلمه بوده یا نه. این خاله رو ببینم، پاس کن اینجا یه دونه خاله داره. ببینم این چی، این چرا جابجا شد؟ و واقعا نه، من اول فکرم همینه، مثلا میریم یه 2 تا خاله و یه قد متر میزنن و اینا. درسته خودشه بره. برو تو. ما رفتیم با برادرم، موبایلم اون موقع خب این موبایلای امروز که نبود، موبایل از این نوکیا گنده ها بود و اینا، دادیم به دم دست. بعد به برادرم گفت شما نمیتونی بری، خودش بره. یه خانومی با این چادر و ساختمون اومد دنبال منو برد پایین و بریم تو، از اونجا بریم تو اینا. خب حالا گفت خاله رو سر تو در مانتو در دیگه. گفتم خب میخواد متر بزنه دیگه. میخواد اندازه بگیره دیگه. بعد گفتش که خاله زاره عکس تق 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 عکس انداخت و حالا ببین همونش هم حس بدی بود. مثل ربات بشه. بعد یهو گفت بولیزتو درار. ای بابا. چی؟ بولیز هم دارم. حالا ما تاپی هم زیر مانتو. گفتم یعنی چی بدارم؟ خب من بخیه دستمه. بعد اصلا من نیستم، این مشفره. اصلا پیشونیش مال من 3 متره، این اصلا هیچیش به من نمیخوره واقعا. گفت نه خانم دستور رسیده بعد داری. خیلی احمقانه است. الان که دارم میگم و هی یادم میفته میگم عجب چقدر درد داره. خود ما چقدر با این قضیه تنمون زجر کشیدیم و درد کشیدیم. تروما بعد از تروما در آوردیم. بعد ببخشید گفت بعد بقیه‌اشم دراری. ببین تعرض دیگه. آره دیگه عکس میگرفت. من اول مقاومت کردم. خب خیلی من اینو نوشتن گفتن چرا مقاومت نکردی؟ چرا نزدی تو گوشش؟ چرا فلان کردی؟ اولا که این موضوع حدودا مال شاید 20 سال پیشه. 20 سال پیش قطعا من انقدر جسارت نداشتم، با خودم انقدر رو راست هستم. حالا میذاری تو گوشش مگه در اونجا میومدی بیرون؟ اولا این شجاعت رو نداشتم. خب خوش باله هر کسی که این شجاعت رو داره، من واقعا نداشتم. بعد داشتم کار میکردم و دلایل خودم رو داشتم. یه دختر جوونی بودم. بعد ببین اصلا این هر دوری که میزد، کلیکی که میزد، من از درون انگار یکی داشت بهم تجاوز میکرد. و تمام تصوری که این شب عکس‌ها رو میبره تو خونه. آره دیگه. با خانواده‌اش نگاه می‌کنه، میگه مثلا ببین مثلا دستشو ببین، سینه‌شو ببین. من اینو هیچ وقت هیچ جا تعریف نکردم. هیچ وقت نه به خانواده‌ام گفتم، نه به هیچ دوستی، نه به چه همکاری. فقط یه بار خیلی خلاصه توی توییتر نوشتم و امروز اولین بار دارم اون با میکنم. من با اندوه و دردها و تاوان‌های خودم متاسفانه تنها عزاداری میکنم. و این تنها عزاداری خیلی چیز خوبی نیست و من پیشنهاد میکنم هیچ وقت این کار نکنین. چون خیلی از درون میشکنین
میدونی یعنی تو باید با آدما حرف بزنی برای اینکه نیاز داری که آدما بفهمن که تو چه چیزی رو تجربه کردی و من هیچ وقت الانم نمی‌کنم سینا. این همین الان شادی مثلا از این در برم بیرون مثلا سر جوب بیفتم من حال زنگ بزنم بگم آقا پام افتاده زخمی شدم. ممنون که به ما میگی جا داری میگی و به ما اعتماد می‌کنی. ولی به من زنگ نزن برای جوب و اینا برای جوب و اینا من نه من دیگه تو بگم ظرفت پره اینقدر که من به تو یه چیزی آره دیگه تو از اول مسابقه هر چی که اونجا توی بازجویی گفتی رو به منم گفته بودی مثلا یادت اون روز داشتم میرفتم بازجویی و قشنگ 1 ساعت قبل از بازجویی ببین چیزهای اشک منو در میاره که معمولاً یه سری چیزا اشک منو در نمیاره اصلا حتی اگه خیلی سخت و سنگین باشه اما یه چیزایی مثل این حس مادرانه گذشت یه چیزایی به این دلیل اشک منو در میاره که یک جایی از وجود من زخمی شده که نتونستم هنوز ترمیمش کنم. خودتو ناراحت نکن. نمیدونم میگم نکنه گرفته باشنش. رویا جون جانم سلام. یه چیزایی که میخوام بهت بگم که خودت باعثش شدی. من با یه آقای آشنا شدم. کنسرت دیشبم با اون رفتم. برای قسمت آخر صحبتامون فقط دارم بهت میگم همونقدر که خودت فرق کردی از همون 5 سال پیش که روبروی ما نشسته بودی از 2 سال پیش از 2 سال پیش از هفته پیش دقیقاً گذشته رو هم جوری بعد دفعش بذار کرد. پشت سرت و برو جلو چون تو آینده روشنی داری الان کارهای مختلفی میخوای انجام بدی پروژه های مختلفی داری و بهتره که رو به جو هر چی بیشتر بشینی به عقب نگاه کنی به گذشته فکر کنی برگردی عقب ببینی گذشته چی شده هی مرورش بکنی جلو نمیری اصلا فرصت نمیکنی جلو بری اصلا فرصت کسی که میخواد جلو بره اصلا عقب رو نگاه نمیکنه تو وقتی یکی داره دنبالت میکنه خرس هی خرسه رو نگاه میکنی تو مثل فشنگ در میری نگاه نمیکنی ببینی خرس کجاست برو بله گذشته مثل خرس میمونه. نبش قبر میکنم که این که از خصوصیات بد منه نکن. که دیگه باید ببوسمش بذارمش این نبش قبر رو همینجا تو برنامه ما کردی دیگه همه چی رو صحبتشو کردی دیگه دست از سرم برداری نه واقعا ولی دلم نمیخواد که نه دیگه تموم شد شاید یه برای من مثل یه تراپی بود که الان اومدم با شما و در اصل با مخاطبای شما انگار که ریختم بیرون خودمو خوب کردی. خب ببین ما برنامه‌مون که همینجوری تموم نشده ما یه بازی داریم با تو که ببینیم تو به عنوان یک بازیگر بیرون یا نه بازی هم بلدی بکنی یا نه میدونم اونو میخوام مردم بفهمن آقا من آقا تخته من گفتم من تخته میخوام بازی کنم تخته میریم خونه بازی میکنیم آقا باید ببینم مردم من چقدر شاخم تو تخته شاخه این شاخ تخته است این شاخ تخته است الان ما شاخ یه چیز دیگه ای رو براش میشکنیم که متوجه بشه ما تازه امشب یه اجرای فوق العاده هم داریم اجرا هم باید ببینیم مهمون ویژه داریم اجرای باحال داریم بچهای با استعداد قرار اجرا داشته باشه من مشکل ندارم فقط بازیه رو حل میشه همراه ما باشید با پنجشنبه ها با مهناز دیگه نمیدونم چه برنامه‌هایی دیگه چه بلاهایی که ما سرت نیاوردیم یه کاری کردی که دیگه بعد این بفرمایید پفک نه پفک نیست اینا زردالوه زردالوه نه نارنجلوه ولی بازم مهناز جان هر اتفاقی افتاد دیگه چه نقشه‌ای کشیدی نقشه خاصی نیست اینا رو قرار این توپا رو بندازیم تو اون سطل چرا به جای اون توپا بره اون سطلای تخته نکنی جان تخته بزنی تخته میخواد بازی کنه نه راکیه آهنگ راکیه اصلا آفرین ترسیدم فکر دارم کاری نکن شوخی نداره چی شد؟ نه اولا که یک خط آفرین نه یعنی از من جلوتر ملوتر نداری خیلی خوب اون وریه مال تو کجا داری میری؟ داری میری اونجا چرا اینجا؟ نه تو الان رو بروشی ولی من رو بروش خب برو اونورتر نه صحبت خیلی خوب حاضرین بچه‌ها هر کی بیشتر توپ بندازه توی خالی حاضر تشویق کنید بچه‌ها تشویق کنید منو به افتخارشون تیم کشی کن یکی دیگه اونم که هیچی اونم که هیچ خب هر دو مساوی فعلا اومد بیرون دیدی نمیدونم چی بگم واقعا چجوری میتونم گزارش آخه این توپ نمیره تو این من میندازم به جات مال من داره واقعا که
نه این تمرکز من مهناز چی شده؟ 3 تا پشت سر هم. چرا باید تو اینو بندازی؟ نه میخوره میاد بیرون. بودو یه دونه محض رضای خدا نه میخوام ببینم اصلا قول نشو مهناز باری چند نه تو الان برنده ای مهناز جان. مرسی. بابا این میفته بیرون هی. دیدی یکی دیدی واقعا همین ببین این یه دونه انداختی تا الان. اون 8 تایی که اون توه معلومه که واقعی نبود. تازه بابا الله این تازه قلقش ای بابا گفتم ای بابا مال من خورده این لبا افتاد تو مال تو. ببین 3 تا رو واقعا انداخت. مرسی. آفرین. نه بذار بشماریم. خب من 3 تا انداختم 8 تا افتاد تو مال تو ولی. خب مهم اینجاست که خروجی چیه؟ ولی سر اون چند تا انداخت؟ من نگاه نمی‌کردم جون مادر. 3 تا من خیلی آدم 3 تا انداخته؟ واقعا 3 تا. و سر صداش انقدر ذوق کرد. خیلی بشینیم. دروغ داره میگه واقعا 3 تا انداخت؟ من میخوام اعلام بابا ولم کنین تو رو خدا. ایشون دیگه تو برنامه‌ها نیست. ما داریم میبریمش رو یه لحظه آرامش داشته باشن. کار ما هم تمام. اعصاب منو خورد کرده. هر دوشون برنده. نه بیا بشینیم کار داریم هنوز. بیا بشینیم کار داریم. همراه ما باشین تموم نشده برنامه. این ول نمی‌کنه. نه تموم نشده. همراه ما باشید. الان ما برنامه. الان دیگه چی کار داریم؟ یه 7-8 تا سوال دیگه دارم من. همراه ما باشید. باز آمده ای جان من جانها فدای جان تو جان منو فد همچو من قربان تو سر آزادگی از چرخ سر پیچیدم من که از سر آزادگی از چرخ سر پیچیدم فرمان تو باز آمدی ای جان من جانها فدای جان تو که جانان کیم جانان من گفتی که جانان کیم جانان من گفتی که حیران کیم حیران تو جان منو فد همچو من قربان تو
جان تو جان منو صد همچو من قربان تو قربان تو بسیار عالی بسیار عالی. حال کردی؟ اصلا فکرشو نمی‌کردم. تو ببین مهمون ما که باشی کلی اتفاقای خوب اصلا دیگه واسه همش میخوام بیام اینجا. اصلا هر شب پنجشنبه بیا. با مهناز و سینا. تو چرا حالا میخوای یه برنامه واسه خودت بهتر شه تو برنامه ما در میاد؟ اونم پنجشنبه نه چند شنبه نه چهارشنبه نه یه چیزی شنبه. میخوام بگم که نشه. آها. پنجشنبه ها با مهناز و سینا. پنجشنبه با مهناز و خیلی برام مزخرفه. خب به هر دمت گرم. مرسی. دمت گرم اومد تشویق کنید یک بار دیگه مهناز عزیز رو. قربونت برم. لطف کردی. اگه برنامه رو به صورت آنلاین میخواین تماشا بکنید کانال یوتیوب MBC برنامه رو به صورت یه تیکه میذاره و کانال فیسبوک، تلگرام، توییتر و توییتر که نه دیگه اکس و چی بود اون یکی دیگه اینستاگرام. اینستاگرام MBC هم به صورت جدا جدا و تیکه تیکه میذاره. کانال یوتیوب من در این ایام تعطیلات با ویدیوهای مختلف در خدمت شماست. حتما سر بزنید. پست برنامه امشب رو شادی جان توی پیجش میذاره. نظری دارید بنویسید. پیج منم من پست میکنم نظری دارید بله خودم نظر پیج مهناز جان نظری دارید برید به خودش بگید به خوشا رو و خدمتتون عرض بکنم که تو صفحه من اصلا نیست. همه عشق و محبت. همش عشق و محبته. برین عشق و محبت رو توی صفحه خودش. عاشق طرفدارم من. قربونت برم. دمت گرم. ممنون و متشکر. تا بعد از تعطیلات.